رفقا سلام. تو این ویدیو قرار با هم دیگه همه ایرادهایی که مربوط به سیستم خنک‌کاری هستش رو خدمتتون عرض کنم و به طور کامل یک ارزیابی اصولی و اساسی برای همه قسمت‌های سیستم خنک‌کاری داشته باشیم. این ویدیو رو تا انتها. خب رفقا، تمام ایراداتی که در سیستم خنک‌کاری ممکنه به وجود بیاد خدمتتون عرض کنم. اگر تو مدت طولانی از ضد یخ استفاده نشه، باعث گرفتگی رادیاتور میشه و در این موقع گردش آب به خوبی صورت نمیگیره، موتور داغ میکنه و عمر مفید واشر سرسیلند هم کم میشه. همچنین در برخی مواقع نشتی از پرس بغل رادیاتور شما مشاهده میکنید که بعد از مدتی قسمت پرسی اون نشتی آب مشاهده میشه که باید توسط رادیات ساز پرس و اورنگی اون تعویض بشه. همچنین خرابی درب رادیاتور یک ایراد شایع هستش. خب که درب رادیاتور اگه دقت کنید دو تا سوپاپ داره، یکی سوپاپ فشار یا همون اورینگ پلاستیکی، خب که در واقع وظیفه آببندی آب رو داره، عمل آببندی رو انجام میده و باعث میشه دمای نقطه جوش آب بالا بره و آب دیرتر جوش بیاد. و یکی سوپاپ خلأ داخل درب رادیاتور که اگه خراب بشه باعث نشتی آب از درب رادیاتور میشه و این نشتی آب باعث میشه که رادیاتور هوا بگیره. همچنین متورم شدن شلنگ‌های رادیاتور یکی دیگه از ایرادات سیستم خنک‌کاری هستش. بعد از مدتی کارکرد شما می‌بینید شلنگ‌های آب حالت بادکنکی پیدا می‌کنن و باعث تریکیده شدن این جنت‌ها یا شلنگ‌ها میشه. اما دقت کنید اگه بعد از تعویض جنت‌ها وقتی احساس کردید که شلنگ‌ها باد کرده، شما جنت‌ها رو باید تعویض کنید. اگه بعد از تعویض جنت‌ها بازم این باد کردن جنت‌ها رو دیدید، بدونید که ایراد از موتور هستش. بوش‌ها از سطح سرسیلن امکان داره پایین اومده باشه، نشست پیدا کرده باشه که باعث ورود هوا به مجراهای آب میشه. یه ایراد دیگه هم که تو خودروهای دوگانه وجود داره، اگر گاز CNG داخل رگولاتور نشت پیدا کنه، یعنی گاز CNG وارد جنت‌های آب بشه، باعث میشه که شیلنگ‌های رادیاتور متورم بشه. اگه این نشتی زیاد باشه باعث باز شدن جنت‌ها در قسمت اتصال اون به رادیاتور یا موتور در قسمت‌های بستای فلزی میشه و نشتی آب مشاهده میکنید. ضمن اینکه یه ایراد دیگه هم که وجود داره، مچاله شدن شیلنگ‌های بالایی رادیاتور هستش. در خودروها شیلنگ بالایی رادیاتور اگر دیدید مچاله شده، یعنی درب رادیاتور خرابه و سوپاپ خلأ اون مشکل داره و باید درب رادیاتور رو تعویض کنید. ایراد بعدی خرابی ترموستات هستش که باعث میشه سیستم خنک‌کاری به درستی صورت نگیره. ترموستات ممکنه قفل کنه یا در حالت باز یا در حالت بسته. اگه در حالت بسته قفل کنه باعث میشه دمای موتور بالا بره و اگه در حالت باز قفل کنه باعث میشه موتور همیشه سرد باشه، مصرف سوخت بره بالا، جرم موتور زیاد بشه و همچنین در فصل زمستان بخاری گرم نکنه و موتور همیشه سرد بمونه. من راجع به ترموستات ویدیو کاملی گذاشتم، اجزای داخلی اون رو بررسی کردم، نحوه کار اون، علائم خرابی اون و حتی نحوه تعویض اون. لینکش رو بالا میذارم و به شما توصیه میکنم که این ویدیو رو حتما ببینید. ایراد دیگه هم خرابی فشنگی آب هستش. ببینید فشنگی آب باعث میشه که بعضی مواقع در صورت خرابی باعث میشه که شما کارکرد فنها مختل بشه و دچار عیب بشه. اگر این در این حالت بود یا فشنگی خرابه یا سوکت اون دچار مشکل هستش و باید اونها رو عوض کنید و یا در برخی موتورها هم یونیت فن دچار مشکل است. همچنین ریل فن ها هم اگه خراب باشن فن کار نمیکنه و باعث جوشوندن ماشین میشه. در واقع تو بعضی مدل ها هم خود موتور فن دچار سوختگی میشه و موتور فن رو هم باید تعویض کنید. یک ایراد دیگه که در سیستم خنک‌کاری وجود داره خرابی واتر پمپ هستش. ببینید واتر پمپ اگر پره‌های اون خورده بشه آب گردش پیدا نمیکنه و خود رو جوش میاره. شما برای تست اون در موتور پژو مثلا پیچ قبل از ترموستات رو باز میکنید، استارت میزنید، آب باید با فشار مناسب بیرون بپره یا در هنگام گاز دادن فشار بالایی داشته باشه
در غیر این صورت واتر پمپ خراب. در موتورهایی که پیچ هواگیری نداره مثل پراگ، با باز کردن ترموستات و مشاهده کردن این گردش و فشار آبی که در زمان استارت لحظه‌ای یا گاز دادن می‌بینید، متوجه خرابی یا سالم بودن واتر پمپ میشید. ضمن اینکه ایرادات برقی زیادی هم وجود داره تو سیستم خنک‌کاری، مثلا از نظر سیم‌کشی، سولفاته شدن ریله فن‌ها، جابجا بستن سیم‌های سوکت‌ها در صورتی که تعویض کردید. این موارد باعث میشه که مثلا اگر سوکت در واقع فشنگی یا فن یا یونیت فن عوض کنید شما ولی سیم‌ها رو جابجا ببندید، این باعث چرخش برعکس پروانه فن میشه. پروانه فن هم همیشه باید در جهت عقربه ساعت یا به سمت راست به چرخه وقتی جلوی موتور میستی. اگر برعکس ببندید این سیم‌ها رو در خلاف عقربه‌های ساعت، این پروانه میچرخه و برعکس باعث گرم شدن موتور میشه. ضمن یه ایراد دیگه هم هست، کثیفی اطراف رادیاتور که باعث میشه که رادیاتور باد فنی که به اون قرار برسه باعث خنک‌کاری اون بشه، این خنک‌کاری صورت نگیره و این کثیفی جلوی بهینه خنک کردن پرتاب باد فنها رو بگیره. خب دوستان، ممنونم که ویدیو تا انتها مشاهده کردید. اگه این ویدیو براتون مفید بوده، لایک و کامنت فراموش نشه و بدونید مفید بودن این ویدیو برای شما ممکنه برای دوستانتون هم مفید باشه و برای اونها هم بفرستید. موفق و